بخیر. امروز پنجشنبه 19 دسامبر 29 آذر ماه در خدمتتون هستم. دیروز خبر نرخ بهره اعلام شد. طبق پیش بینی‌ها 25 صدم کمتر شد. ما انتظار همون درصد رو داشتیم. کل بازار هم انتظارش رو داشت. پس نوسانی هم که انجام داد غیر قابل پیش بینی نبود و میتونستیم در نظر بگیریم که چه اتفاقی میفته. نرخ بهره توسط فدرال رزرو اعلام شد. طبق پیش بینی‌ها 25% کاهش داشت که به 4.5 رسید. بعد خبر شاخص اقتصادی آمریکا هم که اعلام شدن، شاخص نوسازی ایالات متحده ارزیابی ماه نوامبرش که عدد اعلام شده 1.289 میلیون بود، از پیش بینی که 1.345 میلیون بود کمتر بود و شاخص مجوز ساخت و ساز ایالات متحده که عدد پیش بینی 1.43 میلیونه و عدد اعلام شده 1.50 میلیون بود اعلام شد. خب ما انتظار داشتیم که یعنی بازار اون حرکت سودیش انجام بده، ولی چون کل بازار منتظر بود که 25 درصد کاهش پیدا کنه به 4.5 برسه و همه حالا تریدرها این انتظار رو داشتن، بازار ارزهای مثلا پرتنش یا ارزهای نوسانی یا مثلا پر ریسک مثل طلا یا بیت کوین ریزشی شدن و DXY شاخص دلار آمریکا سودی شد. من یه سر بزنم به فارکس فکتوری ببینم اخبار امروز به چه صورتیه، یه نگاهی کنار هم داشته باشیم به اخبار امروز، دیدی که بهمون میده چجوریه. خب تحلیل اخباری که امروز هست، تولید ناخالص GDP نیوزلند پیش بینی و قبلیش میتونیم اینجا ببینیم که -1.1 بوده، فورکستش -2 بوده و اکچوالش 10 که قرمز. اخبار JPY ژاپن هم داریم، CHF هم داریم که اینا همه گذشته. ما میرسیم به اخبار مهمی که تاثیر بیشتری دارن و ممکنه تریدای ما بیشتر روی اونها باشه رو دنبال کنیم. اخبار GDP آلمان و نشست رهبران اتحادیه اروپا رو داریم که پیش بینی‌هاش اینجا میتونید ببینید، تغییری نکرده. اینجا ببخشید من اشتباه کردم، واسه GBP انگلیس رو نشون دادم، اینجا مال آلمان رو میتونید ببینیم که اینجا سبز زده شده و از اینجا 37 و 37 و به 33.5 پیش بینیشه. حالا اکچوالش هم باید منتظر بمونیم. کاهش رشد اقتصادی آلمان خب به ما نشون میده که ضعف اقتصادی این کشور هنوز حل نشده و فشار نزول رو روی یورو وارد میکنه. تاثیر کلیش هم اینه که فشار روی یورو میاد، دلار تقویت میکنه و احتمالاً چارت یورو دلار رو باید دید که نزولی باشه. بعدی شاخص بیکاری آمریکاست، پیش بینیش هم میتونید ببینید. تحلیلش هم بخوام اگه بهتون بگم، اگه مطابق پیش بینی باشه بهمون نشون میده که ضعف بازار کار آمریکا هنوز موجوده. این ممکنه خب تاثیر کمی توی کوتاه مدت روی کاهش قیمت دلار و حمایتش از طلا داشته باشه، ولی خب به خاطر خبر نرخ بهره به نظر من تأثیری نداره. و شاخص قیمت PCE 3 ماه آمریکا هم داریم که کاهش تورم توی آمریکا ممکنه گمان زنی‌ها برای کاهش سرعت افزایش نرخ بهره توسط فدرال رزرو تقویت کنه که این موضوع معمولا بر تضعیف دلار و افزایش قیمت طلا منجر میشه. من بعید میدونم بخواد همچین اتفاقی بیفته، به خاطر اینکه ما دیگه نزدیک کریسمس داریم میشیم، از هفته دیگه تقریبا بازار تعطیل میشه تا 2-3 هفته یا 1-2 ماه بعد از کریسمس هم به نظر من اتفاق خاصی نزنیم توی بازار، حالا چه کریپتو چه فارکس و مشتقات دارایی‌های پر ریسک. پس در نتیجه بخوایم کلی جهت بازار رو نگاهی بندازیم، افزایش فروش خانه‌های دست دوم و GDP پایدار، تقویت دلار آمریکا و عوامل تضعیفی که تاثیر داره، کاهش شاخص PCE و احتمال گزارش بیکاری ضعیف‌تره که عوامل تقویتی واسه طلا میشه کاهش PCE و تورم و رشد اقتصادی پایدار تقویت دلار هم که باعث میشه طلا سودی تر بشه. پیش بینی که بخوام داشته باشم احتمالاً یه روند سودی، اما در صورت اینکه PCE کاهش پیدا کنه دچار ضعف بشه دلار، طلا هم اگه چارتش رو نگاه بندازیم احتمالاً حرکت نزولی بخواد بزنه، اگه داده‌های PCE کاهش پیدا کنه احتمالاً روند سودی به خودش بگیره. این شد تحلیل کلی امروز. خیلی آنچنانی نبود که بخوام مثلا اشاره‌ای بهش داشته باشم. نوسان داریم کوتاه مدت، ولی خب به خاطر خبری که دیروز پیروزا بود من احتمال میدم که دیگه خبری تاثیر آنچنانی نداشته باشه امروز. خب نرخ بهره خبر مهمیه، تاثیرش هم دیدیم، اون انتظاری هم که داشتیم اتفاق افتاده، پس آنچنان به نظر من تأثیری نداره فعلا واسه ما این اخبار امروز. چارت هفتگی طلا رو بخوام یه نگاهی بندازم،
ما ADX ها داریم میبینیم قدرتش کمتر شده، DI ها دارن سمت‌هم حرکت میکنن، احتمال کراس نزولی برقراره. ما از تنکانسن ریجکت شدیم، داریم رو پایین حرکت میکنیم. یک روز و 13 ساعت دیگه کندل هفتگی بسته میشه. اگر زیر 2629 بسته بشه ما دید اینا میتونیم روی طلا بگیریم که تارگت های پایین‌تری رو ببینیم. در غیر این صورت همچنان دید ما میتونه سودی باشه اگه بالای این خط بسته شه، حالا یا محدوده بخوایم در نظرش بگیریم. پس در نظر داشته باشید که با بسته شدن زیر این خط تارگت احتمالی بعدی ما میشه 2536 و حالا تارگت های پایین تر. ثبات روند داریم، قدرت روند نداریم. چینش و گارد خطوط توی بلند مدت هفتگی سودیه، کوتاه مدت قدرت روندی نداریم، رنجی. ماهیانه هم بخوام نگاه کنم، توی ماهیانه یه شکار احتمالاً بخواد اتفاق بیفته، قدرت روندمون همچنان برقراره ولی دیای ها دیگه دارن حرکت نزولی به خودشون میبینن. فاصله زیاد شده بین تنکان اکسیژن، بین کندلا و خطوط و اب. قدرت روند توی هفتگی توی ماهیانه هست، ثبات روند آنچنان نیست. اسپن بی فلت اسپن آ حرکت سودی داره، احتمالاً یه شکارچی اینجا اتفاق بیفته، یا تنکان بیاد اینجا کندلا رنج بزنن، یا حالا بخواد بره پشت کندلا و کندلا را به پایین هول بده، یا نگهشون داره که کیجن بهشون برسه. بریم روزانه. بالاخره با یک کندل پرقدرت عرضی که تقریبا 40 روز توش بودیم ما شکستیم، اما ADX حجم نداره. DI ها فعلا منفی هم، پس ما دیده منفی روی طلا توی روزانه داریم. به این کفه برخورد کردیم، انتظار بیشتری نداشتیم، یه لولمون اینجا بود، لول پایین‌ترمون بعد از شکست این کفه هست. همچنان دیدی نداریم نسبتا، باید منتظر بمونیم تا بازار یه شکل مناسبی به خودش بگیره. فعلا داده آنچنانی خود روزانه به هم نشون نمیده، چون دید آنچنانی هم به هم نمیده. اسپن بی فعلا تغییر آنچنانی نداشتیم، فقط به خاطر خبر نرخ بهره ما یه حرکت کندل نزولی بزرگ زدیم، حالا نصفش هم برگشتیم. کندل میگم 12 13 ساعت دیگه بسته میشه، نصفش برگشتیم، دید آنچنانی بهمون نمیده. بخوایم 4 ساعته هم یه تحلیلی داشته باشیم، با نزدیک شدن به خبر نرخ بهره ما دیدیم که ADX حجمش رو به بالا حرکت کرد، حالا قدرتش رو به بالا کندلوارهای سودی زد. دیای ها داشتن نزدیک به هم شدن ولی با نوسانی که ایجاد شد یه فاصله زیادی رو گرفتن. الان هم دارن دید سودی ها بهمون نشوندن یا دید نزدیک شدن این که حالا ما می‌خوایم رنج سودی داشته باشیم. فعلا با این زدن این کندل دید آنچنانی نمیتونه بهمون بده. جاموندگی خطوط داریم میبینیم، فلت اسپن بی رو داریم میبینیم، دید آنچنانی به همون خود 4 ساعته هم نمیده. من نمیتونم انتظار چه خاصی ها داشته باشم. یه روند رنج اینجا هست، من اینو خاموش کنم. یه روند رنج اینجا هست و اینجا هم یه حرکت نزولی انجام دادیم، تا حالا یه لولایی رد نکنیم نمیتونیم انتظار بیشتری داشته باشیم. اینجا سقف و کف کانال هفتگی بود، ما پرقدرت شکستیمش، حالا میتونیم اینا در نظر بگیریم پول بک باشه تا این کف، یا بخوایم دوباره بشکنیم رو به بالا بخوایم حرکت کنیم و با تاییدیه گرفتن ازش میتونیم پوزیشن های لانگمون رو باز کنیم. این به نظر من کلیات 4 ساعته بود که میشد انتظارش داشت. چیزی غیر از این واسه ما فعلا برقرار نیست. توی 4 ساعته باید منتظر مون که با شکست اینجا یا ریجکت شدن از اینجا پوزیشن های دیگه یا اقدام بکنیم. اینم پس از 4 ساعته. 2 ساعته هم بخوام یه نگاهی بندازیم. کندلا توی 2 ساعته رسیدن به خطوط، یا بهتر بگیم خطوط رسیدن به کندلا. اینجا ما یه الگوی برگشتی داریم، با زدن این دوتا کندل الگوی برگشتی ما داریم میبینیم. میتونه اینجا برخورد کنه، ریجکشن رو به پایین حرکت کنه، میتونه هم نه بیاد بالا این کفو بشکنه، از اینجا رد شه رو به بالا حرکتی رو داشته باشه. فعلا با منتظر مون، حداقل من دیده آنچنانی امروز نسبت بهش ندارم، باید صبر کنم تا اتفاق دیگه یا واسه من رقم بزنه تا یه دیدی یا نسبت بهش بگیرم، چون اخبار آنچنان مهمی هم نداریم. تاثیرش به نظر من اخبار امروز زیاد نیست. نوسان کوتاه مدت توی 5 یا 15 دقیقه داره، من بیشتر تاکیدم روی بلند مدته، پس دیدی به هم نمیده. فعلا برم 15 دقیقه خطوط پیوت پوینت هم واسهتون آپدیت بکنم. به خاطر اینکه خب نرخ بهره رو ما میدونستیم چه درصدی قرار کم شه، شوکی به بازار منتقل نکرد. شوک نزولی بود، انتظارها همه سودی بود، همه میدونستن که حالا مثلا میخواد حرکت سودی بزنه، ولی خب چون از قبل همه انتظار این حرکت رو داشتن، پس ما DXY یا دیدیم که سودی شد. یه همچین اتفاقاتی
همیشه توی بازار رخ میده. وقتی انتظار داریم که یه اتفاق بیفته، خب دیگه اون هیجان و تب و تاب خبر از بین میره. پس نباید نسبت به مثلا اخباری که نسبت بهش هیچ بک‌گراندی نداریم اینم مقایسه کنیم. همه میدونستن نزدیک کریسمس هم که هستیم، هیجان آنچنانی قاعدتا وارد نمیشه به بازار. بخوایم بازار ملایم تر یا این چند وقت داشته باشیم تا کریسمس بگذره یا ریاست جمهوری آمریکا تکلیفش مشخص بشه، همه اینا لازم اینه که صبر داشته باشیم، بعدا دوباره حرکتی داشته باشیم که به نظر من بعد از کریسمس احتمالاً توی بلند مدت تر ما طلای سعودی ببینیم. نسبتاً یک ساعته بخوام امروز دیدی بگیریم، شکار و شکارچی توسط خطوط اتفاق افتاده. ADX قدرت نداره، DI ها حرکت سعودی دارن میزنن، خلاف جهت هم دارن حرکت میکنن. فعلا امروزا تا الان مثبت میبینیم. اخبار امروز میگم تاثیرش توی 15 دقیقه یا 5 دقیقه حالا روزانه میذاره، ولی بلند مدت به نظر من حرکتی نیست که بخواد انجام بده. تحلیل امروز هم همچنان همون جوریه که بهتون گفتم. اگه اینجا رو بشکنه میتونیم روی بالا حرکتمون رو داشته باشیم، اگه نه میتونیم حرکت نزولیمون رو ادامه بدیم. اسپن آ رو به بالا داره حرکت میکنه، اسپن بی فلت، خطوط فاصله شون خوبه. اینجا ما یه فلت اسپن بی داریم، میتونیم تا اینجاها حتی بیایم پول بک بزنیم، بعدن رو به پایین حرکت کنیم که محدوده دوریه واسه ما. چینش و گارد خطوطمون فعلا نزولی هست، ولی خب نزولی قوی نیست. نسبت کندل هم که خب روند سودی اینجا شروع شده، الگوی برگشتی داریم میبینیم. دید آنچنانی میگم نسبتا به من نمیده. بخوایم اگه حرکت نزولیمون رو ادامه بدیم بعد از شکست اینجاها، مثلا بعد از شکست اینجاها ما میتونیم ادامه روند نزولیمون رو داشته باشیم. و واسه لانگ هم بخوام در نظر بگیرم، اینجا دیگه پاک میشه چون دیروز بهتون سیگنالش دادم. اتفاقا پوزیشن خوبی هم بود، شما راحت میتونستید شورتش هم باز کنید و من پاکش بکنم برگردونم. اینجا راحت میتونستید با شکست اینجا تمامی خطوط رو به پایین شکستن و تارگت های پیوت پوینتی هم که بهتون داده بودم راحت میتونستید یه پوزیشن خوب و درستابی باز کنید. واسه لانگ به نظر من بعد از همینجا میتونه موقعیت خوبی باشه، زودتر لانگی وجود نداره. هنوز چینش و گارد خطوط برقرار نیست. توی 15 دقیقه هم بخوام یه نگاه بندازم، کراس 6093 اتفاق نیفتاده، فاصله زیاده که سویچ اپ صورت گرفته، شکل شمایل اپ درستابی نیست، قدرت روندی یا نداریم نه توی ADX نه توی کومو. فعلا باید منتظر بمونیم. حداقل امروزا من منتظر میمونم چون پوزیشن دیروز هم بود، بعد از شکست اینجا راحت میشده یه پوزیشن باز کرد. من منتظر میمونم تا ببینم امروز چه جهتی میتونه بهم بده. بریم DXY هم نگاه بندازیم. DXY توی 4 ساعته داره حرکت نزولی انجام میده، ولی توی دیروز به خاطر نرخ بهره ما 107 و پرقدرت شکستیم و تا سقف کانال ماهیانمون حرکت سعودیمون رو داشتیم. ADX هم همراهش هست خورد، یا هم همراهش حرکت سعودی داشت. خب همه اینا مسبب این شد که ما بتونیم یه پوزیشنی داشته باشیم. توی یک ساعته بخوام نگاه بندازم، سیگنالی که بهتون داده بودم و یه نگاهی بندازیم، توی 15 دقیقه قاعدتا ورودی بهمون نمیداده. من اینجا سیگنال ورود بهتون دادم، کندل اینجا وصل شده، ولی توی 5 دقیقه باز هم سیگنالی نبوده که ما بتونیم روی مثلا DXY یا مثلا نسبت به اون پوزیشن یا باز کنیم. اینجا حرکت سودی داشتیم، روند سودیمون رو رفتیم، تمام تارگت برقرار بوده، ولی خب خیلی شاب بوده، مگر اینکه قبلش پوزیشنتون رو باز می‌کردید. قبلش هم سیگنالاشو تقریبا میتونسته بهمون بده. با این کندلا سیگنال یا بهمون میداده، چون ADX بالا بوده، اینا داشتن خلاف هم حرکت میکردن، خبر واضح بوده واسه ما، دید کلیمون رو نسبت بهش داشتیم، پس میتونستیم زودتر ریسک اینا بکنیم که یه حالا استاپی بخوریم ولی پوزیشنمون رو داشته باشیم. کندل امروز هم که باز شده میتونیم ببینیم شکار چه اتفاق افتاده. کندلا فشار نزول زیادی دارن، ولی توی ADX قدرت روند نداریم ولی DI قدرت روند داره. بخوایم حرکت نزولی داشته باشیم تا اینجاها میتونیم یه جا باشه. اگه کیجنسن بیاد بالاتر به نوکتیزی کیجن یا نوک حالا فلت کیجن میتونیم برخورد کنیم یا ریجکت بشیم یا بشکنش به پایین حرکتی داشته باشیم. دید کلیمون امروز نسبتا خونسن باید به شرایط پیش رفت. دیگه پنجشنبه جمعه هم هستیم، خبر نرخ بهره هم که اومده، به نظر من تاثیر آنچنانی دیگه این اخبار نداره. منتظر میمونیم نسبت به شرایط پوزیشنمون رو حالا آپدیت میکنیم. اگه دوست داشتید بیشتر درباره اخبار بدونید حتما توی کانال تلگرامی ما عضو بشید. اونجا آپدیت ها یا قاعدتا میذاریم که اگه چیزی تغییر کرد ما اونجا آپدیت میذاریم که
پوزیشنتون رو مدیریت بکنید. امیدوارم تحلیل واسط مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید. اگه نظری انتقادی دارین توی کامنت ها بنویسین. اگه کلا از تحلیل خوشتون اومد حتما میتونید دیسلایک کنید. با سابسکرایب کردنتون هم از کانال حمایت بزرگی میکنید. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.